خون شستن نامردان رخ مرد دو عالم را و پاک کردند در مای خدا شور محرم را. سیاه کردند از دود ستم رخساره گردون، درافکندند از پا قامت عدل مجسم را. ندا برخاست که از خادم الرسول کشتند در سجده، وصی و جانشین و یاور و داماد و بن عمرو. به مزد آن همه احسان و لطف مهربانی ها و محراب دعا کشتند آن مظلوم عالم را. مروت بین، فتوت بین، عنایت بین، کرامت بین، تفقد می کند باروی خونین ابن ملجم را. بپوش ای آسمان بر پیکر خود جامه ماتم، که زینب در بغل بگرفت امشب زانوی غم را. اشک سرخ و رنگ زرد و رخت نیلگون، از غم چه رنگین کردند امشب یتیمان سفره هم را. و خرما نیست حاجت محفل اطفال را دیگر، مثل مجلس خود کردن اشک دم آدم را. بغیر از یا علی ذکری ندارد بر زمان هرگز، سر داری غمش گر دست و پا برند میسم.